دختری به اسم جونکو فروتاس، یه پسری به اسم هیروشی میانو میاد پیشنهاد رابطه به جونکو میده که من عضو گروه یاکوزام، باهاش مادرشو میزد و خیلی قوانینش سخت گیرانه است، مثل ایران تقریبا، که شاید خودت خواستی، خودت یه کرمی ریختی که این اتفاق افتاده. و جونکو داشته مثل همیشه از سر کار میرفته به سمت خونه، بهش لگد میزنه، جونکو میفته و بعدش فرار میکنه. و اینجا هیروشی به جونکو برای اولین بار تجه میکنه. هیروشی که میرسه توی پارک اون موقع با جونکو بوده و ساعت 3 نصف شب بوده. همه با هم میرن اتاق شینچی و 4 نفری به جونکو تجه میکنن. این پسرا علاوه بر این که خودشون آزار و اذیتش میکردن، خودشون بهش تجه میکردن، از یه جا به بعد داشتن ازش پول در می آوردن، داشتن میفروختنش. اومدن این رو از سقف آویزونش کردن و شروع کردن به کتک زدنش، مشت و لگد زدنش. اصلا آب و غذا که بهش نمیدادن، هیچ، صفر. فقط یکم شیر بهش میدادن که بتونه زنده بمونه. حتی به جای آب هم مجبورش میکردن ادرار خودش رو بخوره. کاملا لخت مادرزاد بوده، خورده لخت میفرستنش تو برف. خیلی وقتا هم درازش میکردن روی زمین و مدام وزنه ها و دنبلای سنگین رو از بالا ول میدادن روی شکمش.